بینندگان عزیز، در یک وقت غیر عادی معمولا برای اجرای برنامه در خدمتتون هستم. این به دلیل آن هست که با توجه به رویدادهای روز گذشته ایران، یعنی 25 بهمن، و توجه محافل مختلف جهانی به این رویدادها، شبکه جهانی اندیشه خودش رو موظف میدونه تا همه نظرات رو برای شما مطرح بکنه. و بسیار خوشحال و سپاسگزارم که در این دقایق در یک گفتگوی تلفنی حضور دارم با شاهزاده رضا پهلوی و مایل هستم نظرات شاهزاده رضا پهلوی رو درباره رویدادهای 25 بهمن به اطلاع شما بینندگان عزیز از طریق شبکه جهانی اندیشه برسانم. شاهزاده سلام عرض کردم. درود بر شما آقای فرزنده، با درود فراوان به همیهنان، هم به خصوص جوانای فعالی که در داخل مملکت تماس آفرینی دارن میکنن. خیلی متشکرم، ممنونم که در این فرصت تنگی که دارید این امکان رو دادید تا ما بتونیم با شما گفتگوی مستقیمی رو داشته باشیم. شاهزاده رضا پهلوی، در آغاز گفتگو من میخوام از حضورتون استدعا بکنم که بفرمایید ارزیابی شما از اون چه که در روز 25 بهمن، ارزیابی خود شما از رویداد 25 بهمن چیه؟ ببینید، شعله ای حدود یک سال نیم پیش روشن شد که سرآغاز یک فصل جدیدی در تاریخ تحولات سیاسی مملکتمون میتوان تلقی بشه. نهضت و جنبش سبز امروز به یک جنبش خیلی فراگیری تبدیل شده و به نظر من یک مخرج مشترک بسیار وسیع رو میتونه به وجود بیاره در جهت جستجوی یک آلترناتیو واقعی. آنچه که میتوانم مصاحبه بگم این استش که در گذشت این چند ماه گذشته فکر کنم بسیاری از همیهنانمون، به خصوص اون عده‌ای که همچنان شاید بسنده می کردن به یک احتمال اصلاحی در نظام کنونی، بالاخره به نتیجه اکثریت رسیدن که این نظام به هیچ طریقی قابل اصلاح نیست و بنابراین نهایتاً باستی راهکار اصلی رو در فرای این نظام جستجو می‌کرد. من معتقد هستم که امروز بسیار از فعالینی که در سطح بودن و من با بسیاری از این جوانهایی که از سال پیش به این وقت بعضیشون از من بیکر خارج شدن و برای ادامه فعالیت هاشون نبخشید، بچه هایی که تو کمپین انتخاباتی هم آقای کروبی و هم آقای موسوی شرکت داشتن، روز به روز بیشتر به جرگه آنهایی که طرفدار یک آلترناتیو دموکراسی سکولار هستن، سکولار به مفهوم جدایی کامل دین از حکومت به عنوان یکی از پیش شرط های دموکراسی، این زمینه رو روز به روز بیشتر براش فکر میکنم یک مخرج مشترکی داریم پیدا میکنیم بین تمام جریانات سیاسی متحد به یک هدف آزادی، حقوق بشر و دموکراسی. حال این شعله که روشن شد، این حرکت و این نهضت همچنان ادامه دارد و تا زمان پیروزی روشن خواهد بود. ما باید بدانیم که با نظامی سر و کار داریم که البته و صد البته متاسفانه با کمال بیشرمی حد اکثر خشونت رو نسبت به همیهنانش نشون داده و به احتمال قوی سعی خواهد کرد که این کار رو ادامه بده. متاسفانه از آغاز این سال مسیحی تا به کنون به روایت بسیاری از سازمان‌های حقوق بشری بیش از 120 نفر تا به حال در مملکت متاسفانه اعدام شدند و با همچین ریتمی شاید در همین سال 2011 بالای 1000 نفر در مملکت به این روند اگر ادامه داشته باشه کشته بشن. این زمانیست که به هر حال ما مردم ایران بایستی در ادامه تلاشامون یک پارچگی خودمون رو حفظ بکنیم با یک هدف بسیار بالا، یه هدف ملی، هدف فرامسلکی، فراعقیدتی، فرایدولوژی، چرا که آینده ما و آزادی ما در گروه این یک بستگی و جبهه واحد در مقابل تنها دشمن مشترکی که داریم اونم یک نظام مذهبی است که کوچکترین فشیزی متاسفانه برای مردم ایران قائل نیست. و اکنون که همیهنانمون به خصوص آنهایی که در داخل مملکت در این نهضت ها، در این حرکت ها، در این اعتراضات شرکت داشتن و خواهند داشت، واقعا خط مقدم رو تشکیل میدن. وظیفه همگی ماست که در خارج از ایران هستیم که منتهای سرکوششمون رو بکنیم که صدای اینها رو تا اونجایی که ممکنه به جهانیان بیشتر رسا بکنیم و وسیله باشیم برای فراهم کردن امکانات بیشتر برای ادامه مبارزات در داخل مملکت. و مسئله کلیدی همطوری که نظیرش رو در
اخیراً در مسجدین سوال کلیدی در این است که آیا نیروهای انتظامی بالاخره به جرگه مردم خواهند پیوست و یا اینکه از دستورات این نظام فرمان بری خواهند کرد؟ به نظر من اینجاست که همیشه این روشتد رو من به سهم خودم به نیروهای انتظامی منتقل کردم که شما از آن همین مردم هستید. من فراموش نمی کنم در زمانی که جنگ ایران و عراق بود، در زمانی که تعداد بیشتری از جوانهایی که امروز در خیابان‌های ایران برای آزادی خودشون مبارزه میکنن حتی اون موقع به دنیا نیامده بودن، من خاطرم میاد صحبتایی که با فرماندهانی که در جنگ ایران و عراق فرماندهان ارتش و سپاه بودن در جبهه جنگ و برای مملکتشون کشته دادن برای حفظ جان و تمامیت در کشورمون و پدران و مادران همین نسلی که امروز فرزندانشون در خیابان خواهان آزادی هستن، چطور ممکنه چنین کسی حاضر باشه که اثر خودش رو به بچه‌های اون پدر مادرهایی که برای حفظ جانشون خودشون جان فشانی کردن بتونه برگردونه؟ به هر حال امیدوار هستم که این حرکت‌ها ادامه داشته باشه. امروز جهانیان از هر زمانی بیشتر متوجه عمق مسئله شدن و متوجه این هستن که مردم ایران پیکار بسیار مشکلی دارن و صد البته که نیاز به حمایت و پشتیبانی جهانی، جهان آزاد، جهانی که ادعای آزادی و دموکراسی رو کرده و برای خودشون دارن، که پشت به مردم ایران نکنن و برعکس امروز وارد یک گفتمان جدیدی بشن با نیروهای آزادی خواه برای به ثمر رسوندن یک روشی که با حداقل هزینه ممکن برای همیهنانمون بتوانیم چنین تغییر رو در منطقمون به دست بیاریم. شاهزاده رضا پهلوی، دیروز خانم هیلاری کلینتون موضع خیلی روشنی رو گرفت در مقابل رفتاری که جمهوری اسلامی با مردم ایران کرد و گفت که این رفتار یک رفتاری است با دو استاندارد، دبل استاندارد اینها دارن. در مقابل مردم انمس حرکت‌های اونها رو ستایش کردن در حالی که مردم خودشون رو سرکوب میکنن. و از اون جالبتر، حتما جناب عالی امروز شنیدید، در اولین کنفرانس مطبوعاتیش پرزیدنت اوباما در پاسخ یک خبرنگار نه تنها از مردم ایران با صراحت حمایت کرد بلکه آرزو کرد که این مردم این انرژی رو داشته باشن که حرکت خودشون رو ادامه بدن. با توجه به اینکه در سال 2009 همین مدیریت، همین ادمنستریشن بسیار کند عمل کرد در مقابل حرکت آزادی خواهان مردم ایران، شما این اظهارات تازه این شخصیت های تراز اول امریکایی رو چگونه ارزیابی میفرمایید؟ خب طبیعتاً یک قدم بسیار مثبتی هست در جهتی که میخواستیم. مدت هاست که من این گوشترد رو نه تنها به سیاست مداران این کشور در امریکا بلکه در اروپا هم همینطور بارها کردم که شما نبایستی فراموش کنید که اگر فقط و فقط اکتفا بکنید به یک دیالوگ و یک ارتباط با نمایندگان این نظام و در اصل از این 32 سال هرگز فراتر از نمایندگان این نظام و نمایندگان نیروهای دموکراتیک و ملی کشورمون چه در داخل چه در خارج کوچکترین دیالوگ رسمی نداشتید، وقت آن رسیده که واقعا این کار رو انجام بدید. اگه میخواید واقعا حامی این حرکت ها باشید بایستی به نوعی در ارتباط مستقیم قرار بگیرید با نمایندگان این نیروهایی که در داخل و خارج فعال هستن، چرا که به شکل مستقیم میتونن دقیقا بهتون بگن که به چه شکلی و به چه فرمی میتونید کمک کننده باشید و از خودشون بپرسید به جای که قصد و گمان بذارید. البته در ارتباط با آقای اوباما بایستی به شکل اخص این رو گوشزد بکنم که عکس العمل کلی این ادمنستریشن به قول شما در اصل در شروع کار نمایانگر بودن یه چیزی درست عکس و خلاف آنچه که رئیس جمهور قبلی یعنی جورج دبلیو بوش انجام میداد، به خصوص بعد از داستانهایی که پس از 11 سپتامبر اتفاق افتاد در افغانستان و در عراق. و اگر توجه کرده باشیم هممون یادتون باشه بسیار اصرار می‌ورزید به مسئله اینگیجمنت و مفهوم ارتباطات تا حدی که همه چیز دیگه فراموش شده بود و این وسط متاسفانه به خاطر این تحکم و اصرار بر این اینگیجمنت با نظام اون هم بیشتر به خاطر مسئله پرونده هسته‌ای که از دید ما مردم ایران جنبه ثانوی داره، مسئله محوری برای ما مسئله پرونده هسته‌ای نیست بلکه نبود آزادی و نقض حقوق بشر در کشورمون، که البته اگه این نظام واقعا مردم سالار و پاسخگوی به مردم و شفاف و مسئولی سر و کار باشه کل این مشکلات من جمله مسئله هسته‌ای هم رفع خواهد شد. در هر حال این اشتباه استراتژیک رو اون زمان این رئیس جمهور کرد و فکر میکنم آنچه که میشنوید در واقع این هستش که بار اول اون اشتباه رو کردید، بار دوم دوباره مرتکب همون اشتباه
نشید. البته این وسط اتفاقات تونس افتاد، اتفاقات مصر افتاد و خیلی مسائلی که نشون میده که مسئله واقعا یک نسلی است که امروز جهان خاورمیانه رو در واقع نمایانگر هست، نسلی که دیگه زیر بار هیچ چیزی کمتر از احقاق حقوق حقش رو نخواهند رفت و جواب نه رو قبول نخواهند کرد به عنوان جواب و توقع بسیار بیشتری از این دارند که فقط مسئله در حد یک اعلامیه همبستگی و محکوم کردن نقض حقوق بشر باشه ولی در عمل هیچ اتفاق دیگری نیفتاد. شاهزاده، با توجه به این سونامی آزادی خواهی در منطقه، با توجه به این طوفانی که در کشورهای خاورمیانه و شمال آفریقا اتفاق افتاده و دلایل متعددی داره که حتما جناب عالی از اون آگاه هستید، شما به عنوان یک شخصیت مطرح ایرانی در خارج از کشور در این شرایط اگر قرار باشد که یک توصیه‌ای به آقای سید علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی داشته باشید، این توصیه چیه؟ حالا اینا خط ارتباطیشون مثل که با اون دنیاست و بیشتر خامیه یه چیزیست که فکر نکنم حرف ما را اصلا بخوام قبول بکنن یا گوش بدن، یک کاش اینطور بود. اما بعد که قرار بود گوش بدن، ببینید این یک نظامیست که همش برمیگرده به اصالت به اصطلاح انقلابشون و خاطرمون نره، من جایی فراتر از شخص خمینی نمیرم. شخص خمینی 32 سال پیش برگشت گفت اگر پیروان ما یک تصمیم رو بر ما گرفتن، این دلیل نمیشه که ما امروز دنبال همون تصمیم ادامه بدیم. یعنی چی؟ یعنی هر نسلی میتونه تصمیم خودش رو بگیره. شما اشاره کردید به هیپوکریزی این نظام، نظامی که از یک سو میاد به مردم مصر میگه شما حق این انتخابات رو دارید، در صورتی که در ایران این رو نفی میکنن. شما صحبت از رئیس جمهوری میکنید که از یه طرف میگه فلسطین باید حق برگزاری رفراندوم داشته باشه، اما اگه نوبت مردم ایران باشه که رژیم رو به رفراندوم بگذارن، با سرکوب و با تبخش مردم و بچه‌های ما رو تو خیابونا با گوله شلیک میکنن بهشون برده میبرن. اگر اینا حرفشنو بودن که حرف مردم رو تا به حال باید صد دفعه میشنیدن. پس هدف چیست؟ اگر تمام اساس موجودیت این نظام به ادعای خودشون انقلاب برای رفاه و بهبود مردم بود، در من بعد از 32 سال جوابشون رو مردم ایران از این نظام گرفتن. تنها چیزی که این رژیم رو سر کار نگه میداره در اصل دو تا فاکتور کلیدی است. یکی درآمد نفته که هزینه تمام این نظام خودشون رو از این طریق میدن و هزینه هایی که فراتر از مرزهای ایران انجام میدن در منطقه، و البته از طرفی اتکای نظام به بخشی از نیروهای سرکوبگر که نظام رو در پایگاه قدرت نگه داشته. فعلا همگی میدونیم که چه از دید سیاسی چه از دید مذهبی در هر دو مورد این نظام مشروعیت خودش رو عملا و اساسا از دست داده نزد مردم ایران. پس بنابراین تنها کاری که این رژیم میتونه انجام بده برای بقای خودش اصرار ورزیدن در سرکوب و ایجاد رعب و وحشت در قلوب مردم هست. اما خوشبختانه همیهنانمون با چشم باز به این قضیه نگاه میکنن و به قیمت جانشون دارن امروز ایستادگی میکنن. اما این تنها کافی نیست که ما نظام رو زیر سوال ببریم. بسیار مهم هم هست که یک نظر بخوام این بار هدفمند باشیم. تفاوت عمده بین امروز تا 32 سال پیش، 32 سال پیش انقلابیون میگفتم شاه فعلا بره بعد ببینیم چی میشه. خب بعد ببینیم چی میشه، نتیجه شو دیدیم. اون موقع که خمینی گفت جمهوری اسلامی، نه یک کلمه بیشتر نه یک کلمه کمتر، چه کسانی بودن که اصلا درک کرده بودن که اصلا موضوع چیه، چی داره میگه، اصلا پیشنهاد چیه؟ حالا رژیم شاه بعد هرچی میخوایم بگیم، در عوض چی؟ ما امروز نمیتونیم به مردم بگیم فعلا این رژیم بره تا بعد ببینیم چی میشه. نه، پس بسیار مشخص این رو بیان کرد و متاسفانه یا شاید خوشبختانه آقایونی مثل خامنه‌ای تو این دسته اصلا قرار نمیگیرن. بنابراین روی صحبتم در اصل به نظام فقط در یک مورده، یه روزی پاسخگوی ملت خواهیم بود در تاریخ و دستتون روز به روز داره به خون بیشتر آلوده میشه و یه روزی جوابگوی مردم خواهیم بود. اما از دید خود مردم ایران و هر چی من به همیهنانم دارم بزنم، دقیقا در این مورده که ما باید متحد باشیم به یه هدف والایی که در نظر در برگیرنده حقوق کلی مردم ایران باشه. من امیدوارم هم به اون آینده‌ای برسیم که یک نظام سیاسی داشته باشیم که حق کلیه شهروندان مملکتمون از هر دسته و تیره و گروهی که باشه به شکل یکسان باشه، که ما برای یک بار بر همیشه قانونی رو داشته باشیم مبتنی بر اعلامیه جهانی حقوق بشر که کوچکترین تبعیضی به هیچ شکلی نسبت به هیچ شهروندی که شناسنامه ایرانی داشته باشه
نظام نتونه قائل بشه. اینها جزء تضمین هایی است که همه باید ازش جستجو بکنیم و نظامی داشته باشیم که در محتواش واقعا در برگیرنده تمام اصول اساسی آزادی و عدالت و دموکراسی باشه و در شکل نهاییش البته مردم ایران هستن که باید نظر بدن و تصمیم نهایی رو بگیرن. با داشتن چنین وضعیتی خیلی سریع ما میتونیم روند وضعیت مملکتمون رو تغییر بدیم. به جای که یه مافیا نشسته باشه بالا سر کشور و تمام مملکتمون رو در واقع توهین بکنه صندوقاشو تا اینکه در جهت آبادی و بهبودی مردم ایران هزینه بشه، نظامی داشته باشیم که آنن بتونه جوی رو ایجاد بکنه، شرایط ایجاد بکنه که مجددا ما بتونیم یک اقتصاد تولیدی داشته باشیم، تولید شغل و درآمد بکنیم، بچه‌ای که از دانشگاه میان بیرون کار داشته باشن، شغل داشته باشن، تمام این چیزا قابل انجام هست. ما مملکت فقیری نیستیم، ما هم از نظر نیروهای انسانی هم از نظر منابع طبیعی جزو کشورهای نسبتا خوششانس هستیم در جهان و به نظر من تجربه که ایران در این 30 سال داشته، کشوری که در شروع قرن 20 پرچمدار آزادی خواهی بود با انقلاب مشروطه، کشوری که در انقلاب 79 دچار یک تجربه بسیار گرانبها اما در واقع نهایت آموزنده بود، برای که ما تشکیل خودمون رو با اصولا مذهب یا حکومت مذهبی فرقش رو دقیقا درک بکنیم، امروز این در ید همیهنان ما هست. این تجربه گرانبها پای ریزی یک نظامی میتونه بکنه که اگر در واقع اینطور بهتون بگم چیزی بیش از این نداشته باشیم که از دست بدیم، بیان این بار چنان درست بریزیم پایه های این مملکت رو که به هیچ عنوان دیگه لغزندگی به وجود نیاد و یک ثبات واقعی درازمدت در مملکتمون ایجاد بکنیم. و این تضمین رو به نظر من با مشارکت تمام نیروهایی که متحد هستند به این اصول و به این هدف میتوان ایجاد کرد و من آینده ایران رو از این لحاظ بسیار روشن می‌بینم. متأها در این فاز مهم و حیاتی مبارزه واقعا جا داره که سنگ رو نباید ترک کرد، برای که این نظام اگر اعتقاد داشت به مقبولیت خودش دست به چنین کارهایی نمیزد. تمام این توحش علامتی است از باختن روحیه خودشون، دیگه آخرین تیر ترکششونه و بسیار به آخر خطشون نزدیکتر شدن. این هستش که به امید خداوند با اتحاد مردم از یک سو و حمایت بین‌المللی ما خواهیم تونست یک اوضاع صحیح رو در مملکتمون برقرار بکنیم، بدون اینکه کار بخواد به جای باریش بکشه یا خدا نکرده به سناریوهایی برخورد بکنیم که جنبه تعارضی و حمله به مملکتمون داشته باشه. و اینجاست که به جهانیان میگن که از یک سو شما اگر دیپلماسیتون کارگر نبود و از سوی دیگر جنگ راه حل واقعی نیست، تنها راهی که براتون باقی میمونه سرمایه گذاری روی خود مردم ایران هست که در صف مقدم این جبهه بودن و هستن و همپیمانای طبیعی شما هستن که امروز با دست خالی و بدون کوچکترین کمک دارن در ایران مبارزه رو ادامه میدن. فقط یک کم بیشتر و بهشون حمایت بدیم که بتونن کارشون به مقصد برسونن و قطعا این حرکت در ایران موفقیت همونیز خواهد. شاهزاده، این روزها یک عامل تازه در مبارزات مردمی در تمام کشورهای شمال آفریقا و خاورمیانه داره خودنمایی میکنه و اون تکنولوژی استفاده از کامپیوتر، توییتر، فیسبوک، خلاصه اینترنت، ایمیل، همه این حرفا. یک، میخوام توصیه شما رو بدونم به جوانها به عنوان نیروی اصلی محرک این جنبش آزادی خواهی در ایران ما در طول این 2 گذشته که چهره تازه و بشاشی رو به این مبارزه داده. 2، اینکه شما ارتباطتون با جوانهای ایرانی چگونه است؟ شما چند تا دوست دارید توی فیسبوک؟ چند تا عضو دارید؟ چند تا همراه دارید در توییتر؟ وضعیتون از این نظر در رابطه با جوانهای ایران چطوره؟ خوشبختانه در حال گسترش هست. البته استاتیستیک های سایت هم رو باستی از به صلاح متخصص تانمان بگیرم، اما همطور رو به افسون هست خوشبختانه، برای نشوندن این ازش که تو همین دنیا ارتباطات که میگیم وقت که یه راه اتصال پیدا میشه، خوشبختانه شبکه های ارتباطی کمک میکنن. بسیاری از دوستان که در داخل هستن پیغام های من رو ریلی میکنن و بازپخش میکنن و بازتوزیع میکنن. من در حد ممکنش تلاش میکنم که به شکل روزانه با انواع اقسام فعالین چه در داخل چه در خارج در ارتباط باشم، به منظور نه تنها تبادل نظر بلکه رسوندن صدای یکدیگر به هم و سایر همیهنانمون و البته در سطح بین‌المللی. و همطور که شما اشاره کردید واقعا از یک لحاظی نسل امروز این بخت رو داشته که بتونه از تکنولوژی استفاده بکنه که علی‌رغم تلاش‌های نظام‌های خودکامی و سرکوبگر
تا یه حدی میتونن جلو ارتباط مردم رو بگیرن، اما نمیتونن به طور کلی قطع بکنن و این یک عامل بسیار کلیدی است در موفقیت این حرکت‌هایی که امروز در جهان به خصوص در منطقه خودمون شاهدش هستیم. شاهزاده، به عنوان آخرین سوال نکته رو میخوام مطرح کنم. 6 سال پیش وقتی به اتفاق مهندس نادر دورمانی با هم اساسنامه تأسیس تلویزیون شبکه جهانی اندیشه رو می نوشتیم و با هم همراه شدیم تا این شبکه رو به وجود بیاریم، ایشون که یکی از مریدان و یکی از شخصیت‌های بسیار پایبند نظام مشروطه و سلطنت در ایران هست و در طول چند سال گذشته در این زمینه برای ایجاد یک شبکه‌ای که منعکس کننده نظرات همه گروه‌ها باشه سرمایه گذاری کرده و در این راه هم بسیار موفق بوده است. تا امروز هر دو بر سر یک شام شرط بندی کردیم و من میگفتم که هیچ شانسی برای بازگشت نظام پادشاهی و مشروطه به ایران وجود نداره و او معتقد بود که وجود داره و من بر اساس برداشتم به عنوان یک روزنامه‌نگاری که 30 سال بعد از انقلاب روزنامه‌نگار شده و در این کار رو میکنه، میگفتم اون روزهایی که نمیشد اصلا نام شما و خانواده شما رو برد و ایشون بر مبنای آگاهی که داشت میگفت در آخر کار و در آخر روز مردم هیچ راهی ندارن جز اینکه به روشنترین قشری که در مقابلشون هست و شخصیتی که مقابلشون هست برگردن و اون هم کسی جز شاهزاده رضا پهلوی نیست. در این روزها که در رابطه با مردم هستم، من یک تغییر جبری رو نسبت به شخص جناب عالی حس میکنم، نوعی همراهی بیشتر مردم رو حس میکنم و امروز در این گفتگویی که با شما داشتم حس میکنم خود جناب عالی هم خیلی همیشه محکم صحبت کردید، ولی اگر جسارت نباشه با خدمتتون عرض کنم که خیلی محکم دارید از آینده ایران صحبت میکنید و از یک آلترناتیو آزادی خواه برای ایران. جناب عالی تمام این طول این سالها گفتید به انتخاب مردم احترام میگذارید، اما اگر بخواهد بازگشت نظام پادشاهی به ایران به صورت یک آلترناتیو مطرح بشه، ممکنه به صورت 1-2-3 بفرمایید که شما فکر میکنید آلترناتیو نظام مشروطه برای ایران چه چیزا ارمغان خواهد داشت؟ البته همطور که شما شاهدش بودید در تمام این سالها، من اصلا وارد این بحث و مقوله ای که شکل نظام در نهایت چی باید باشه شخصا نشدم، اونم به دلیل بسیار روشن، به خاطر که ما الان در فاز دعوا سر اینکه جمهوری بهتر یا پادشاهی نیستیم، ما الان در اون فازی هستیم که باید اول به این آزادی برسیم. اگر بنده و شما که حق دادن رای خودمون رو به مفهوم آزادانه در اون کشور نداریم، در اصل بخوام بگم زمانی که هنوز منزلی نداریم از سالا سر کاغذ دیواری و رنگ مکتش داریم سر و چنده میزنیم، اول واسه اون خونه رو داشت و اون خونه رو ساخت تا تو اون چهار دیواری تکفر مشخص بکنیم. اولویت کار ما در رسیدن به یک نظام مردم سالاری است. به نظر من تنها راه حل برای ایران خارج از یک دموکراسی یک نظام سکولار پارلمانی است، یعنی محتوای نظام در وهله اول کلید مسئله است. حالا شکل نهاییش به چه فرمی میتونه باشه، مدل های متفاوتی هست. من در هر حال اولین کسی خواهم بود اگه قرار باشه که پادشاهی به فرم غیر دموکراتیکش یا استبدادیش بخواد برگرده، اولین مخالف اون من خواهم بود، به خاطر اینکه من فکر کنم نقش یک پادشاه مدرن یا یک ملکه مدرن در دنیا که هست ارزشی است که ربطی به شکل حکومت نداره، یعنی میخوام بگم اساس دولت و حکومت، یعنی که یک وظیفه فراسیاسی است. شخص پادشاه ملکه در نظام یک پادشاهی پارلمانی کوچکترین مسئولیت قانونی در اداره امور سیاسی کشور نبایستی داشته باشه. چرا؟ چون بایستی یک سمبول بی‌طرفی، سمبول فراگروهی باشه که با تمام جریانات مملکت، با همه بخش‌های مختلف جامعه به شکل کاملا بی‌طرفانه برخورد داشته باشه و از این لحاظ اهمیت و ارزش این نهاد در اینجاست. در چیزی که در کشوری مثل ایران که دارای انواع اقسام تیره ها و گروه ها و مذاهب مختلف هست، در کمک میکنه در حفظ یک پارچگی مملکت، مثل یک نقش بیشتر پدرانه است، نه برای اداره امور مملکت. به همون شکل که شما در نظام جمهوری رأی میدید به صورت ادواری و یک رئیس جمهور میاد مسئولیت اداره امور مملکت رو به عهده میگیره، خب در نظام پادشاهی نخست وزیر این کار رو انجام میده. نمونهش الان در سوئد، در نروژ، در بلژیک، در هلند، در اسپانیا، در ژاپن میبینید.
و یا در مدل های جمهوریش. مزید جمهوری هایی داریم که رئیس جمهور سمبولیک دارن، نخست وزیری در اونجا هم اعتبار است، مثل هند و اسرائیل به طور مثال. در حال عمده مسئله این هستش که اگر من تمایلم به نظام پادشاهی است به دلایل تاریخی فرهنگی به جای خود، اما به دلیل اینکه همچنان معتقدم که میتونه اضافه بر ساختارهای اداری و حکومتی مملکت یک سوتاپ اطمینان بیشتری باشه در حفظ یکپارچگی مملکت، ارزش واقعی نهاد در اونجاست. و تا اون روزی که همیشه من گفتم این نهاد باید برای مردم ایران مهم باشه، اما مهمتر از خود مردم نمیتونه باشه. تا اون روزی که همیهنانمون بتونن استفاده ببرن از این سوتاپ اطمینان و بدونن که همچین چیزی در اختیارشون هست، خب نظام پادشاهی میتونه در اون مملکت هنوز مفهوم و فایده داشته باشه. اون روزم که گفتن نه ما واقعا دیگه محتاج به چه این چیزی نیستیم، در همون فرم و نظام جمهوریش بیدیم عمل بکنیم، خب بنابراین دیگه نیازی به اون نهاد به این شکلی که بیان کردم نخواهد بود. از این نهاد من نه بیشتر جمهوری خواهم که مشروطه خواهم. من قبل از هر چیزی آزادی خواه، دموکراسی خواه و حقوق بشر طلب هستم و این رو تضمینش رو به عنوان یک ایرانی در وهله اول در قوانین مملکت هم میخوام. برای که به اعتقاد من تا زمانی که شما نتوانید انگیزه خدمت به مملکت رو به یک شهروند بدید، اون رو از چه طریق میتونید بگید؟ من چهار گوشه جهان سفر کردن فرق نمیکنه شما از کدوم فرهنگ و از کدوم تمدن و از کدوم اصطلاح مذهب یا از کدوم تجربیات هستین. من از ویتنام تا برزیلش، از کاناداش تا مصرش، واقعا وقتی با اسباب روبرو بودم یک انگیزه یک کلکتیو و تقریبا میخوام بگم جهانی بشری هست و اونم در یک کلمه خلاصه میشه برابری یا مساوات در مقابل قانون. اگه من به عنوان یک شهروند اون مملکت بدانم که حقوق من در مملکت رعایت خواهد شد، دسترسی به رسیدگی به قانون دارم، میتونم شکایت بکنم، میتونم رأی آزادانه بدم، میتونم حزبمو تشکیل بدم، هر چی دارم میخواد بتونم بگم، تهدید نشم به خاطر دارا بودن یک مسار خاصی یا یک اندیشه سیاسی خاصی، و اینا همش در قالب قوانین مملکت کدیفیه شده و تضمین شده است، اون موقع بیشترین انگیزه رو خواهم داشت که به اون مملکت خدمت بکنم و تا پای جان براش مبارزه بکنم. این حداقل توقعی است که من دارم از نظام سیاسی آینده کشور و حس میزنم اکثریت همیهنان همینو بخوام. بنابراین آخر سر میرسیم به اینکه مردم بعد از اینکه محتوای نظام تعیین شد، شما میتونید بین دو شکل محتمل و موجود انتخاب بکنید. در یک ادامه، نمیگم یه بازگشت، به عقب نمیشه برگشت، شرایط دیروز اصلا قابل تکرار نیست، حتی اگه بخواید عملی نیست، واقع بینانه نیست، اصلا دنیای دیگری درش هستیم. ولی بهتون بگم اساس دموکراسی در جنبه‌های ساختاری است، در شکل نظام‌ها. به همون اندازه شما نظام‌های مستبد جمهوری دارید که سلطنتی شده دارید، به همون اندازه نظام‌های دموکراتیک جمهوری، فرم جمهوری و پادشاهی شده دارید. بستگی داره چی رو با چی مقایسه می‌کنید. شما نمی‌تونید کره شمالی رو مثلا با هلند مقایسه بکنید، یا نمی‌تونید عربستان و سعودی رو با آمریکا مقایسه بکنید. مقصودم رو درک می‌کنید؟ از این لحاظ بسید که در فرم‌هایی که درش نظام های دموکراتیک هست کاملا قابل پذیرش میتونه باشه. بالاخره خیلی ببخشید اینجور میگم، فکر نمی کنم که مردم سوئد یا ژاپن واقعا فکرشون مختل شده یا دیوانه شدن که این نظام رو برای خودشون همچنان حفظ کردن. حتما دلایل دیگری داره و شاید هم در مورد ایران این صادق باشه، اما مشکل من اصلا این آینده خاص نیست، بلکه تمام تمرکز من در این مرحله نجات پیدا کردن کشورم هست و بازگرداندن حاکمیت به مردم که ازشون این حاکمیت سلب شده. اولین هدف من رسیدن به شرایطی است که درش بتونیم انتخابات واقعا آزاد در مملکتمون برگزار بکنیم، و تا آن روز هر حرف دیگری جنبه ثانوی داره، اولویت نداره. در اینجاست که من فکر میکنم شما چه جمهوری خواه باشید، چه پادشاهی خواه باشید، چه چپ باشید، چه راست باشید، به عنوان انسانهای آزادی خواه و دموکرات و طرفدار حقوق بشر، ما میتونیم یک جبهه بسیار وسیع واحدی سر این سه اصل کلیدی داشته باشیم برای ادامه مبارزمون در مقابل رژیم، و قبول بکنیم که به اصطلاح رأی خودمون رو فعلا بذاریم تو جیبمون، اون روزی که مسئله مطرح بود در جهت نظام نهایی دلخواهمون بتونیم تبلیغات خودمون رو انجام بدیم در یک محیط باز که هر کسی بتونه اونجا بتونه نظر خودش رو ارائه بده و تشخیص نهایی با مردم ایران هست که رأی خودشون رو صادر کنند. شاهزاده بسیار سپاسگزارم که با این کسالتتون اجازه دادید که در خدمتتون باشیم، گفتگو بکنیم. به امید اینکه در روزهای آینده و هفته‌های آینده با پیشرفت این موج آزاد باز هم در خدمتتون باشیم و شما رو به اطلاع مردم برسونیم.
سپاسگزارم از این فرصتی که برای من فراهم کردید و با آرزوی پیروزی برای همیهنان خستگی ناپذیرم. روز شما بخیر.